السلام علیکم. امید مونم تمام شما خوب باشین، جور باشین. در این جمعه که است امروز لاهوری چرخه تیار مونم. قد از ریدیمیت مساله انجو که شان است. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. بسم الله الرحمن الرحیم. که در اینجا استارت مونم. منیزی ماینالی که است یک قاشق چاول خوری از ادرک گرفتم. قد سیر پیست گرفتم. از ما انزیر رقم گرفتم از نشنال والا. میک شور که از باول شما کلان باشد تاکه خوب صحیح گوشت مرینیت شونه انشالله و مزه شما خوب شوه. اینالی ما منیزی لیمو انداز مونم. ما منیزی لیمو انداز کدوم اینالی قطره اینی شور میدم. منیزی اینالی ما مساله انداز مونم. منی دودنا از هول والا منی دو دانه ثابت مرغ که است ما یک دانه انداز مونم از مساله. از خاطر چرکی او که پخته شده مسالهش زیاد در مخوره یا پیر که است مساله جاره مساله هی مزه میده. چرکی گریوی نداره دیگه هرچی دست خوده. از منی چیکن هی هرچی قشکی رفت و نمو صحیح است. خو اینالی ما اینی را خوب صحیح میکس کردم. منی اینزی کمزر روغن انداز مونم. از بعد چیکن کٹ کٹ کده انداز مونم. اما تر که میگنین ما این تر کم فاصله گرینیش دیگه هم کٹ میزنم. همی پروسیس ای سایت شیم مونم. بس سه کٹ کستم ما بلی رانچی میزنم جاره. بلی ایچ رانچی یعنی بلی هر کدام الگ الگ رانچی نه. بس از بعد تمنی مساله انداز مونم. اینالی ما منیزی مساله کم روغنم انداز کدم. یه روغن دبل دل شماست. ما بسیار کم انداز مونم منیزی. اما تر مونم کم در کلرش خوبصورت مایه یعنی سنهری کلر مایه منیشی. بس یعنی خوب صحیح انتر میکس کدم. اینالی سون طرف چیکن خمرو. اما تر که میگنین ما اینیر که است خوب صحیح چیکن را کٹ کٹ کده خوب صحیح مساله زدو میره. اینالی واری دیگهش است. دیگهشم سیم می پروسس است یعنی می تر مونم بس انداز مونم منیش. چرکی مساله زیاده کده بودم برای دودن چیکن. سو خو اینالی ما اردو چیکن را خوب صحیح مرینیت کده اشتم. قد خوب مساله سیر ادرک و لیمو و دیگه قدچی تیل بود. بس اینالی ایر ما بلی رست میلوم تقریبا برای 3-4 گنته یا 5 گنته. بس قد شما ملاو مشنم 3 یا 4 گنته بعد قد شما ملاو مشنم. بزیر ما شما نشان میدم ما که چطور منی اول پخته مونم. خو اینالی که است 4 گنته بعد شده مطلب تا 4 گنته شده. اینالی ما که است اما ترکیم گفته بودم که 3 یا 4 گنته میلوم. عالی 4 گنته شده. از ما که است خوب صحیح منا مساله در مغزی گوشت رفته. منی فریج اشته بودم. خو اینالی مورم در برای سیخ زدن ازی. اینی تر موتا تقریبا که است کافی موتا گفته موشه دیگه. ازی چیزا بگیرین نخ بگیرین. یه قدی انمی سیخ شی قدی چیزا ازی کلیپایشی نه قدی خود اون میلاو مشنه. خو اینالی ما یک سر زیر کلیپ شیر بند کدوم دیگهش نکدوم. بس ما چی کار نم اینالی اینی مرغ را منیزی انداز مونم. مور پایشر قد دستایشر که است یعنی پرایشر قد چیزا درامستیکس شرا تمام شر که است قد نمزی نخ خوب صحیح ولا بسته مونم تای مونم. صحیح ولا تاکی دمنی از چرخه ولا یکی شور بخوره دمنی اون یکی است واز نشونه.
یا میده نشونه. خب اما تر که ما میگردین مایر خوب صحیح نالی بسته کدوم صحیح و تر بستم نشده که ما از دل ما بگه خیر دیگهش بس خوب صحیح بستمونم، مگر کوشش کن که خوب مضبوط تای کن ورنه یه واز مشنه. اینا لیر مو برمانی اون میلم. اینا لیکست مایره برای پریهیتش دوم. اما تر که میگردین اینا اینی را منی اونش دوم. اون از ما already پریهیت بودک. بس اینا لیر میگردنی تا که پختش نه. اینا لی از گیرازی بس اول میگرم تقریبا یک 20 منت یا نیم گنته हो सकता है जो कदा ज़्यादा चुना ये डिपेंड करा बने अवन खूब जूसी सॉफ्ट माया ये कैसा कच्चकनिया मैं मुतर ज़्यादा में तनी अगो में मानी की शुदा बस मनी ऐसी कम फ्रूट कलर मन दस्किन कलर ऐसी बसियार खूबसूरत माया मज़ीद उम्मीद मनो वीडियो इस में खुश मोमाद है ज़रूर लाइक किन सब्सक्राइब किन قد دوستا و عزیزای خود ضرور شیر کن و اگر سوال داشتین درباره از ویدیوی ما ضرور از گرمه من کامنت باکس پرسان کن ما در نیکست ولاگ ضرور قد شما شیر مونم. ما من ازی فود کلر انداز نکردم اگر شما انداز مونین اما انداز میتونین چرا ما دبره خانه تیار کردم برای خود تیار کردم بس از این خاطر ما من ازی انداز نکردم اگر برای مهمانی و غیره اگر میخواین بس برای ازی کم ذره فود کلر انداز کن تاکه او کم کلر شه نمایش نه و خوب شی معلوم بشه. این هلدی ولایش است خوبه چرا که است فیت و غیره نداره کم ذره مو تیل انداز کردم مگر خاطر شاینینگ شه بسیار کم انداز کردم. اینا لیکسته ما تقریبا 35 منت لگیده که پخته شونه تازه بر کدوم میره ما شما رو نشان میدم چقدر خوبش پخته شده. امید مونم که ویدیو خوش آمده باشه بس ضرور لایک اند سابسکرایب کنین باز ما ملاو میشه که نیو ویدیو باز بخیره خیال خوبیلین تمام شما.